به نام خدا. اینجا کانال رازه و من فراز هستم. خوشحال و خرسندم از اینکه قراره یه چند دقیقه رو با هم دیگه همسفر باشیم، همسفر کلام لسان و غیب، تا ببینیم کائنات در قامت کلام حافظ امروز چه پیامی برامون داره. چند ثانیه سکوت میکنم تا نیت کنیم. خب اگر آماده ای بریم سراغ غزل امروز. ای شاهد قدسی که کشد بند نقابت، وی مرغ بهشتی که دهد دانه و آبت. خوابم بشد از دیده در این فکر جگرسوز، کاغوش که شد منزل آسایش و خوابت. درویش نمی پرسی و ترسم که نباشد، اندیشه آمرزش و پروای ثوابت. راه دل عشاق زدان چشم خماری، پیداست از این شیوه که مست است شرابت. تیری که زدی بر دلم از غمزه خطا رفت، تا باز چه اندیشه کند رای ثوابت. هر ناله و فریاد که کردم نشنیدی، پیداست نگارا که بلند است جنابت. دور است سر آب از این بادیه هشدار، تا غول بیابان نفریبد به سرابت. تا در ره پیری به چه آیین روی ای دل، باری به غلط صرف شد ایام شبابت. ای قصر دل افروز که منزلگه انسی، یارب مکناد آفت ایام خرابت. حافظ نه غلامی است که از خواجه گریزد، صلحی کن و بازآ که خرابم ز عتابت. بریم سراغ تعبیر و تفسیر این غزل. غزل شماره 15 حافظ ابیاتی مبهم در خودش داره و مربوط میشه به روابط بین حافظ و خواجه جلال الدین تورانشاه. پیام میگه که فکر میکنی اطرافیانت فریبت دادن، فکر میکنی که شاید در گذشته اتفاقاتی دست به دست همدیگه داده تا اینکه تو به هدفت، به سعادت و اون چیز و اون تعریفی که خودت از موفقیت داری نرسیدی. اینو برای این داره میگه این پیام، که میگه حتی اگر همچین چیزی فکر کنی و ما قضاوت نمی کنیم که درست هستش یا غلط، ولی با تأمل و اندیشه هر شخصی تو هر لحظه‌ای میتونه سرنوشت خودشو تغییر بده. در ادامه پیام میاد تذکر میده، میخواد آگاه کنه، میخواد هوشیار کنه. این که میگه ایام جوانی خودتو یا زمانی که فرصت داری برای خودت درست تصمیم گیری بکنی رو با کارهای بیخود و کارهای بیهوده تباه نکن و با اعتماد به نفست و با کمک از خدا میتونی توی مسیر باشی. این که میگیم همراه با کمک گرفتن از خدا یک کلید واژه است. خب یک عنصریه که تو دل خودش 1000 تا معنی داره. زمانی که یکی با خدا باشه مسلماً آدم با صبریه. کسی که با خدا باشه مسلماً کسیه که آگاهه نسبت به امور زندگیش و مشورت میکنه. برای همینه که مثلا میگیم که با خدا باش تو دل خودش 1000 تا آیتم داره، 1000 تا آپشن داره. مثلا یکیش این موضوعه که بخوای همیشه در راه تکامل باشی، این که همیشه بخوای امروز بهتر از دیروزت باشی، این که نظم توی زندگیت نقشی پررنگ داشته باشه، این که دیگه یاد گرفته باشی دیگه هیچ کاری از دستت بر نیاد برای تغییر دادن. دیگه یه قلم کاغذ که میتونی کنار دستت بذاری و اون چیزی که تو ذهنت هست رو یادداشت کنی، نظم بهش بدی و نمیدونم تا حالا این کارو کردی یا نه که معجزه درش رخ میده توی نوشتن. دیگه این یه کارو که میتونی انجام بدی. این تو مسیر با خدا بودنه، با اعتماد به نفس برو بنویس.
با اعتماد به نفس قلم در دست بگیر و روی کاغذ بنویس. کافیه که توی مسیری که میخوای بری یکم حواست به خودت باشه، یکم مراقب خودت باشی که یه وقتی یه کمی مثلا زاویه نگیری از هدف اصلیت. همین. به مشورت دیگران گوش بده. هر انتقادی رو توهین در نظر نگیر توی زندگی که چقدر همه ما از جمله خودم زمانی که آگاه نبودم خیلی سریع تا یه کسی یه انتقادی مثبت، انتقادی مسالمت آمیز ازم میکرد توهین تصور میکردم و اصلا فکر نمیکردم اون چی داره میگه. منتظر بودم جملهش تموم شه بگم تو خودت هم که اینجوری، تو خودت هم اونجا اشتباه کردی. و حالا بسته به نوع ارتباطی که باهاش داشتم نه تنها میخواستم از زیر بار اون انتقادش در برم، بلکه میخواستم یه جوری هم دفاع کنم. چقدر مهمه که یاد بگیریم و بدونیم که آقا دنیا حول محور ما نمیچرخه. چرخه زندگی بر پایه نظمه، چرخه زندگی بر پایه حقیقته و فقط ما با مشورت کردن و صحبت کردن راجع به افکارمون میتونیم خیشتن خیش رو بپذیریم و بر مبنای اون تصمیم بگیریم و زندگی رو ادامه بدیم. پیام امروز به شکلی ساده و به شکلی روون ازت میخواد که هوشیار باشی. با چشم بصیرت به اوضاع نگاه کن و توجه کن و عاقلانه تصمیم بگیر. به هر جهت بهتره که فکر چیزی رو که در سر داری روی کاغذ بیاری و نسبت بهش عاقلانه تصمیم بگیری. اینجوری نباشه که باری به هر جهت باشی، امروز تو فکر این قضیه، فردا تو فکر اون قضیه. چرا؟ چون همونجوری که اول پیام گفتم عمر درگذره و من و تو یک مسئولیتی داریم نسبت به این مدتی که قرار زندگی کنیم و به امانت به ما وقت داده شده. چقدر خوبه که با برنامه ریزی باشه دیگه. خودمون که نمیتونیم خودمون رو گول بزنیم، خودمون حواسمون به امور باشه. پیام امروز به شدت برای خود من به موقع و به جا بود. احساس میکردم که یکم دچار سردرگمی شدم، نه سردرگمی کلی، یکم فکر میکنم لازم باشه همین الان که بعد از ضبط این ویدیو قلم کاغذی که کنار دستم هست رو بگیرم و شروع کنم به چند خط نوشتن. فقط الان باید بابت این موضوع سپاسگزاری کنم به خدا. چه پیامی از این واجبتر و لازم برای خودم و سپاسگزار حضورت هستم که به واسطه بودن تو من این پیام به گوش خودم رسید. فقط میتونم تشکر کنم. و این بود پیام امروز. ممنونم که با من تا اینجای ویدیو همراه بودی. من به صد خواهش و منت ز خدا خواستم که در این ساعت خیر مرغ آمین به سراغت آید و دعایی که تو بر لب داری به اجابت ببرد. پوینده باشی و پایدار.